خوانش کتاب تعلیمات دونخوان بخش ششم. این مهمترین ویژگی دود و مهمترین رهاورد آن است و وظیفه‌اش را بدون کمترین آزار انجام می‌دهد. من دود را یک متفق واقعی می‌دانم. ما طبق معمول در جلوی خانه او، جایی که خاک کف زمین همیشه پاک و کاملا روبیده است، نشسته بودیم. او ناگهان برخاست و به داخل خانه رفت. بعد از چند لحظه با یک دسته باریک برگشت و دوباره نشست. گفت: این چپق من است. او به جلوی من خم شد و به من چپقی را نشان داد که از یک غلاف کرباسی بیرون کشیده بود. شاید 20 یا 25 سانتی متر طول داشت. نی آن از چوب قرمز ساده و بی تزیین بود. سر چپق نیز به نظر می رسید که چوبی باشد، اما در مقایسه با دسته آن حجیم به نظر می رسید. دهانه آن براق، خاکستری تیره و تقریبا سوخته بود. چپق را مقابل صورت من گرفته بود. من فکر کردم می‌خواهد آن را به دست من بدهد. دستهایم را دراز کردم تا آن را بگیرم، اما او سریعاً آن را به عقب کشید و گفت: این چپق به وسیله پیرم به من داده شده و من هم آن را به تو می‌دهم. اما اول باید آن را بشناسی. هر وقت اینجا آمدی آن را به تو می‌دهم. با لمس آن شروع کن. اول آن را خیلی موقت نگاه دار تا با هم عادت کنید. بعد آن را در جیب یا داخل پیراهنت بگذار و بالاخره آن را به دهانت بگذار. همه این کارها را باید کم کم به آرامی و خیلی دقیق انجام شود. وقتی رابطه ایجاد شد با آن تدخین می‌کنی. اگر پند من را دنبال کنی و عجله به کار نبندی، دود ممکن است بهترین متفق تو نیز بشود. او چپق را به طرف من دراز کرد. من دست راستم را به طرفش بردم و او گفت: با هر دو دست. برای یک لحظه کوتاه چپق را با هر دو دست لمس کردم و بعد او آن را عقب کشید. قدم اول دوست داشتن چپق است و آن وقت می‌گیرد. آیا ممکن است چپق از من خوشش نیاید؟ نه، چون نمی‌تواند از تو بدش بیاید. اما تو باید یاد بگیری آن را دوست بداری. بنابراین وقتی موقع کشیدنت رسید، چپق به تو کمک خواهد کرد تا نترسی. دونخوان، تو چی می‌کشی؟ این. او یقه اش را باز کرد و کیسه کوچکی را مثل یک مدال از گردنش آویزان و زیر پیراهنش قایم کرده بود نشان داد. او آن را بیرون کشید، بازش کرد و خیلی با احتیاط قدری از محتوای آن را در کف دستش ریخت. تا آنجا که من میتوانم بگویم آن مخلوط خیلی ریز و نرم به نظر می رسید. برگ‌های چای رنگ از قهوه‌ای تیره تا سبز روشن با لکه‌های کوچکی از زرد روشن بودند. او مخلوط را به کیسه بازگرداند، سر آن را بست، با نخ چرمی آن را محکم کرد و دوباره زیر پیراهنش گذاشت. چه نوع مخلوطی است؟ چیزهای زیادی در آن است. جمع‌آوری همه اجزای آن کار دشواری است. مسافرت دور لازم دارد. قارچ‌های کوچک لازم آن تنها در اوقات معینی از سال و در جای معینی می‌روید. آیا مخلوط مختلفی برای هر نوع کمک لازم داری؟ نه، فقط یک نوع دخانیات است و هیچ چیز دیگر مثل آن نیست. او به کیسه آویزان به گردنش اشاره کرد و چپق را که بین پاهایش بود برداشت. این دو یکی است. هیچ کس بدون هر دو موفق نمی شود. این چپق و سر مخلوط آن متعلق به پیر من بود. این به همان طریقی که به من داده شد به وی سپرده شده بود. گرچه تهیه مخلوط سخت است، اما قابل پر کردن مجدد است. رمز آن در اجزای آن و طریق مخلوط کردن آن است. چپق از طرف دیگر یک امر مربوط به تمام عمر است. باید با دقت تمام مواظبت شود. سخت و قوی است، اما هرگز نباید با آن ضربه زد. باید با دست خشک آن را دست به دست کرد، نه با دست‌های مرطوب، و فقط در تنهایی باید استفاده شود و هیچ کس، مطلقاً هیچ کس نباید آن را ببیند مگر آنکه قصد دادن آن به کسی باشد. این چیزی است که پیر من به من آموخته و این طریقی است که من در تمام عمر با آن رفتار کرده‌ام. اگر چپق را بشکنی یا گم کنی چه اتفاقی می‌افتد؟ او سرش را خیلی آرام تکان داد و به من نگاه کرد. میمیرم. آیا چپق همه ساحران مثل مال توست؟ همه آنها چپق مثل من ندارند، اما کسانی را میشناسم که دارند. دونخوان، آیا تو خودت میتوانی چپقی مثل این بسازی؟ من با پافشاری گفتم: فرض کن آن را نداشتی. چگونه میتوانستی اگر میخواستی یکی به من بدهی؟ اگر چپقی نداشتم نمیتوانستم و نمیخواستم به تو بدهم. در عوض چیز دیگری باید میدادم. به نظر میرسید که با من کمی بدخلق باشد. چپقش را با دقت داخل غلاف آن که بایستی با یک چرم نرم آستر شده باشد گذاشت و کاملا متناسب آن بود و مستقیم به داخل آن خزید. او به داخل خانه رفت تا چپقش را آنجا بگذارد. وقتی بازگشت از او پرسیدم: دونخوان، آیا از دست من عصبانی هستی؟ و او از سوال من متعجب شد. نه، هرگز از کسی عصبانی نمیشوم. هیچ انسانی نمیتواند کار مهم یا کافی برای آن بکند. تو وقتی از مردم عصبانی میشوی که احساس میکنی عملشون مهم است و من دیگر چنین احساسی ندارم. سه‌شنبه 26 دسامبر 1961. زمان معینی برای کاشت نهال. اسمی که دونخوان به ریشه داده بود معین نشد. گرچه انتظار میرفت که قدم بعدی برای تسخیر اقتدار گیاه باشد.
شنبه اول بعد از ظهر 23 دسامبر من به خانه دون خوان وارد شدم. طبق معمول مدتی را ساکت نشستیم. هوا ابری و گرم بود. ماه‌ها از زمانی که اولین بخش را به من داده بود می‌گذشت. اون ناگهان گفت وقت بازگرداندن تاتوره به زمین است، اما من اول باید ترتیب حمایت تو را بدهم. تو آن را نگاه می‌داری و از آن مواظبت می‌کنی و دیدن آن مختص توست که آن را ببینی، و چون من ترتیب آن را می‌دهم من نیز آن را می‌بینم. همانطور که به تو گفتم من از تاتوره خوشم نمی‌آید و این خوب نیست. ما یکی نیستیم، اما حافظه من دوام زیادی نخواهد داشت. من خیلی پیر هستم، هرچند تو باید آن را از چشم دیگران پوشیده بداری. اگر آنها که خاطره آن را دارند آن را ببینند، باعث می شود قدرت حمایت آن کاسته شود. او به داخل اتاقش رفت و از زیر یک تشک کاه کهنه سربسته کرواس را بیرون کشید. به ایوان برگشت و نشست. بعد از یک سکوت طولانی یک بسته را باز کرد و آن داتورای ماده‌ای بود که با من جمع کرده بود. همه برگ‌ها، گل‌ها و بذرهایی که قبلا بسته‌بندی کرده بود خشک بود، اما یک ریشه طویل را که به شکل وای بود برداشت و بسته را دوباره بست. ریشه خشک شده و مچاله بود و رشته‌های چنگالی بیشتر از هم جدا شده و از شکل افتاده بودند. ریشه را روی دامنش گذاشت، کیسه چرمی خود را باز کرد و چاقوی خود را بیرون کشید. ریشه خشک را جلوی من گرفت و گفت این بخش برای سر است، و اولین برش را روی دنباله وای که سر بالا بود و مثل مردی که سر به هوا خوابیده و پاهایش را از هم جدا کرده داد و گفت این برای قلب است، و درست نزدیک تقاطع وای را برید. بعد نوک‌های ریشه را قطع کرد و حدود 7 سانتی متر از چوب را روی هر شاخه وای نگاه داشت. سپس به آرامی و صبورانه شکل یک مرد را کنده‌کاری کرد. ریشه خشک و فیبری بود. دون خوان برای کنده‌کاری روی آن 2 برش داد و فیبرهای بین آنها را تا عمق برش‌ها پوست کند. گرچه وقتی مشغول جزئیات شد، چوب را مثل وقتی که دست و بازوها را درست می‌کرد اسکنه زد. نتیجه کار چهره سخت یک مرد با بازوان تا شده روی سینه و دست‌هایی که موقعیت چنگالی داشت بود. دون خوان برخاست و به طرف یک آگاو آبی که در جلوی خانه رویده بود رفت و سپس به طرف ایوان بازگشت. یکی از خارهای سخت مرکزی برگ‌های گوشتی را گرفت و آن را خم کرد و 3 یا 4 مرتبه آن را چرخاند. حرکت دورانی تقریباً آن را از برگ جدا کرد و آویخته رها شد. آن را بین دندانهایش گرفت و ناگهان کشید. خار از جایش درآمد و همراه خود دنباله سفید را که 60 سانتی متر درازا داشت بیرون کشید. دون خوان در حالی که هنوز خار را در بین دندانهایش نگاه داشته بود، فیبرها را با هم بین کف دستها چرخاند و یک نخ درست کرد و آن را دور پاهای آن شکلک پیچید و آنها را به هم رساند. او بخش پایینی بدن را دور زد تا وقتی که همه نخ مورد استفاده قرار گرفت. سپس او خار را خیلی استادانه مثل یک درفش داخل بخش جلویی بدن زیر بازوان تا شده قرار داد تا آنکه نوک تیز از دستهای آدمک بیرون زد. او دوباره از دندانهایش استفاده کرد و با کشیدن آرام خار را تقریبا در همه مسیر کشید، مثل یک نیزه بلند که از سینه آدمک بیرون زده به نظر می رسید. دون خوان بدون آنکه دیگر به مجسمه نگاه کند آن را داخل کیسه چرمی خود گذاشت. او از تلاش خود خسته به نظر می رسید. روی کف زمین دراز کشید و به خواب رفت. وقتی از خواب بلند شد هوا تقریبا تاریک بود. ما سبزی و خاروباری را که برای او آورده بودم خوردیم و برای مدتی دیگر روی ایوان نشستیم. سپس دون خوان در حالی که 3 بسته کرباسی را با خود داشت به پشت خانه رفت. شاخه‌های خشک را کند و آتش روشن کرد و ما راحت جلوی آن نشستیم و او هر 3 بسته را باز کرد. غیر از آن که محتوای قطعات خشک گیاه ماده بود، یکی دیگر حاوی تمام آنچه از گیاه نر نگاه داشته بود و سومی که حجیم و بزرگ بود محتوای قطعات داتوره سبز و تازه بود. دون خوان به خوکدانی رفت و با یک هاون سنگی که خیلی گود بود و بیشتر مثل یک ظرفی با ته مقعر و صاف بود بازگشت. حفره کم عمقی ایجاد کرد و هاون را روی زمین استوار کرد. چوب‌های خشک بیشتری روی آتش ریخت. سپس 2 بسته خشک گیاه نر و ماده را برداشت و آنها را یکجا داخل هاون ریخت. کرباس را تکان داد تا مطمئن شود همه خرده‌های آنها هم به داخل هاون ریخته است. از بسته سوم 2 قطعه از ریشه تازه داتوره را جدا کرد و گفت می‌خواهم آن را برای تو تهیه کنم. تهیه چه نوع چیزی است دون خوان؟ یکی از این قطعات از گیاه نر و دیگری از گیاهی ماده است. این تنها مورد و موقعی است که باید 2 گیاه را با هم درآمیخت. قطعات متعلق به عمق 90 سانتی متری است. او آنها را داخل هاون با ضربه‌های یک نواخت خرد کرد. هنگام این عمل با صدای کوتاه که شبیه یک هوم یک نواخت بدون ریتم بود آواز می‌خواند. کلمات برای من نامفهوم بود. غرق کار خودش بود. وقتی ریشه ها کاملا خرد شد او قدری برگ داتوره از دسته برداشت. آنها تمیز و بی‌عیب و کرم نخورده بودند و همگی را نیز در هاون ریخت. سپس یک مشت گل داتوره برداشت و آنها را نیز
به همان روش داخل هاون ریخت. آنها را شمردم، 14 عدد بود. سپس یک دسته غلاف بذر سبز رنگ تازه که همه کاکلشان را هنوز داشتند و باز نشده بودند برداشت. من نتوانستم آنها را بشمارم چون او همه را یکباره در هاون خالی کرد و من حدس زدم آنها نیز 14 عدد باشند. او 3 شاخه بیبرگ داتوره نیز به آن اضافه کرد. آنها قرمز تیره و پاک بودند و به نظر می رسید که متعلق به گیاهان بزرگ باشند. این را میشد از انشعاب‌های زیاد آنها فهمید. بعد از ریختن همه این مواد به داخل هاون، آنها را به همان ضربات یک نواخت آنقدر کوفت تا خمیری شد. در یک لحظه معین هاون را یله کرد و مخلوط را با دست برداشت و به ظرف کهنه ریخت. دستش را به طرف من دراز کرد و من فکر کردم می‌خواهد آن را خشک کند. در عوض دست چپ مرا گرفت و با یک حرکت سریع انگشت‌های وسطی و چهارم مرا از هم باز کرد. بعد با نوک چاقوی خود زخمی درست بین 2 انگشت من زد و آن را روی پوست به طرف انگشت چهارم کشید. او این کار را با چنان سرعت و مهارتی انجام داد که من وقتی دستم را کشیدم عمیقاً بریده شده بود و خون راه افتاده بود. او دست مرا دوباره گرفت و روی ظرف قرار داد و فشرد تا خون بیشتری بجهد. بازویم بی‌حس شد. من شوکه شده بودم. با یک احساس دشوار و درد در گوشه و سینه‌ام به شدت احساس سرما می‌کردم. حس کردم که روی جایگاه خود می‌لغزم، سست می‌شدم. او دست مرا رها کرد و محتوای ظرف را تکان داد. وقتی از شوک به خود آمدم، واقعاً از دست او عصبانی بودم. مدتی وقت گرفت تا توانستم به خود آیم و آرامش خود را به دست آورم. او 3 قطعه سنگ اطراف آتش گذاشت و ظرف را روی آنها نهاد. به همه آنها مواد به گمانم یک تکه کلفت چسب نجاری و یک پاتیل آب افزود تا همه با هم بجوشند. گیاهان داتوره خود دارای بوی مخصوص هستند. افزودن چسب نجاری باعث ایجاد بوی تندی شد که مخلوط با جوشیدنش بخار تندی متساعد می‌نمود و من سعی زیادی کردم تا جلوی استفراغم را بگیرم. مخلوط برای زمانی طولانی جوشید و ما بی حرکت جلوی آن نشسته بودیم. وقتی باد بو را به جهت من سوق میداد، بوی گندی به مشامم میرسید و من برای جلوگیری نفس خود را قطع میکردم. دون خوان کیسه چرمی خود را باز کرد و آدمک را بیرون آورد. آن را با احتیاط به من داد و گفت بدون آنکه دستم را بسوزانم آن را داخل پاتیل بگذارم. من آن را به آرامی به داخل ظرف لغزاندم. چاقویش را درآورد و فکر کردم که قصد دارد برای بار دوم به من زخم بزند، بلکه نوک آن با آدمک هل داد تا در مایع غرق شود. او مدتی دیگر ناظر بر جوشیدن خمیر بود و بعد شروع به پاک کردن هاون نمود. من به او کمک کردم. وقتی تمام شدیم هاون و دسته را مقابل نرده گذاشت. داخل منزل شدیم و ظرف برای تمام شب روی سنگ‌ها باقی ماند. صبح روز بعد دون خوان مرا راهنمایی کرد تا آدمک را از خمیر بیرون کشیده و از سقف به طرف شرق آویزان کنم تا در آفتاب خشک شود. هنگام ظهر مثل یک سیم سخت شده بود. حرارت چسب را نشاندار کرده بود و رنگ سبز برگ‌ها با آن مخلوط شده بود. آدمک ظاهری صیقلی و وهم‌آور به هم زده بود. دون خوان از من خواست آدمک را پایین بیاورم. بعد یک کیسه چرمی به من داد که آن را از کت جیری که مدت‌ها قبل خودم برای او برده بودم ساخته بود. کیسه مثل همان بود که خودش داشت. تنها فرق آنها این بود که چرم مال خودش نرم و قهوه‌ای بود. او گفت مجسمه خود را در آن بگذار و سرش را ببند. او به من نگاه کرد و عمدن سرش را برگرداند. وقتی مجسمه را در کیسه چرمی می‌گذاشتم، یک تور حمل و نقل به من داد و از من خواست کوزه گلی را داخل آن تور بگذارم. او به طرف ماشین من آمد، تور را از دستهایم گرفت و آن را به سر باز دستکش محکم کرد. او گفت با من بیا. من او را دنبال کردم. اطراف خانه قدم زد و یک دایره را کامل در جهت عقربه ساعت طی کرد. در ایوان ایستاد و دوباره خانه را دور زد. این بار در جهت خلاف عقربه ساعت و دوباره به ایوان بازگشت. مدتی بی حرکت ایستاد و بعد نشست. من در شرایطی بودم که گمان می‌کنم هر کاری که او کرده یک معنی داشته. درباره اهمیت دور زدن خانه متحیر بودم که گفت هی فراموش کردم آن را کجا گذاشتم. من پرسیدم دنبال چیست؟ او گفت فراموش کرده است که گیاهی را که قرار بود دوباره بکارد کجا گذاشته است. قبل از آن که او به یاد بیاورد که آن کجاست، ما یک بار دیگر اطراف خانه را قدم زدیم. او یک جام شیشه‌ای کوچک را که روی یک قطعه تخته به دیوار و زیر سقف میخ شده بود نشان داد. جام محتوای نیمه اول ریشه داتوره بود. نهال رشدی تازه در برگ و در قسمت انتهایی خود داشت. جام دارای مقدار کمی آب بود، اما خاکی در آن دیده نمیشد. من پرسیدم چرا خاک ندارد؟ همه خاک‌ها یک جور نیستند و داتوره باید فقط خاکی را بشناسد که روی آن زندگی و رشد می‌کند و حالا وقت بازگرداندن او به زمین قبل از آن که کرم‌ها به آن آسیب بزنند میباشد. پرسیدم آیا میتوانیم او را اینجا نزدیک خانه بکاریم؟ نه، این حول و حوش نه. باید جایی که به مذاق تو خوش بیاید بازگردانده شود. اما جای مورد علاقه من کجا پیدا می شود؟ این را من نمیدانم. میتوانی او را هر جا میخواهی بکاری، اما باید کاملا مواظبت شود.
زیرا باید طوری زندگی کند که قدرت مورد نظرت را داشته باشی. اگر بمیرد به معنی آن است که تو را نمیخواهد و تو هم نباید بیشتر مزاحم او شوی. به معنی آن است که تو تسلطی بر او نداری. بنابراین باید مواظبتش کنی تا رشد کند، گرچه نباید او را زیاد نازپرورده کنی. چرا نه؟ زیرا میل او نیست که رشد کند. فایده‌ای ندارد که او را اغوا کنی. اما از طرف دیگر باید ثابت کنی که توجه داری و این باید منظما تا موقع تخم دادن آن ادامه یابد. بعد از آن که اولین دانه ها به غنچه نشست، ما مطمئن می‌شویم که تو را می‌خواهد. اما دونخوان، برای من امکان ندارد از ریشه آنطور که تو می‌خواهی مواظبت کنم. اگر قدرت او را می‌خواهی، باید این کار را بکنی. راه دیگری ندارد. دونخوان، می‌توانی به جای من وقتی که اینجا نیستم از آن مواظبت کنی؟ نه، اصلا و ابدا. من نمی‌توانم این کار را بکنم. هر کس باید نهال خودش را تغذیه کند. من مال خودم را داشتم، حالا تو هم باید مال خودت را داشته باشی. و به تو گفتم قبل از آن که به تخم بنشیند نمی‌توانی خودت را آماده یادگیری بدانی. فکر می‌کنی کجا باید آن را بکارم؟ خودت باید تصمیم بگیری و هیچ کس نباید جای آن را بداند، حتی من. به این ترتیب باید دوباره کاشت آن صورت بگیرد. هیچ کس مطلقاً نمی‌باید بداند گیاه تو کجاست. اگر یک غریبه تو را دنبال کند یا ببیند، نهال را بردار و به جای دیگری فرار کن. او می‌تواند با تسلط بر نهال باعث خسارت جبران ناپذیری بر تو بشود. به این دلیل حتی من نباید جای گیاه تو را بدانم. او جام کوچک را با نهال به دست من داد. حالا آن را بگیر. آن را گرفتم. بعد تقریبا مرا به طرف ماشینم کشید. حالا باید بروی. برو و نقطه‌ای را که نهال را خواهی کاشت انتخاب کن. در خاک نرم نزدیک آب حفره عمیقی بکن. به یاد داشته باش که برای رشد و نمو باید نزدیک آب باشد. حفره را فقط با دست‌هایت بکن، حتی اگر از آن خون جاری شود. نهال را در مرکز سوراخ بگذار و پشته اطراف آن بساز. بعد آن را با آب خیس کن. وقتی آب فرو می رود، سوراخ را با خاک نرم پر کن. سپس نقطه‌ای در 2 قدمی نهال در همان جهت جنوب شرق انتخاب کن. سوراخ عمیق دیگری آنجا حفر کن. این یک را نیز با دست و هر چه در ظرف هست در آن بریز. بعد خود ظرف را خرد کن و آن را در جای دیگر دور از نهال چال کن. وقتی ظرف را چال کردی، نزد نهالت برگرد و یک بار دیگر به آن آب بده. بعد مجسمت را در بیاور. بین انگشتان جایی که زخم تازه است نگاه دار و روی نقطه‌ای که سریش را خاک کرده ای بایست. نهال را به آرامی با یک سوزن تیز لمس کن. 4 مرتبه دور نهال دور بزن و هر بار در همان نقطه بایست و آن را لمس کن. آیا وقتی که به طرف ریشه میروم باید جهت معینی را دنبال کنم؟ جهت فرقی نمی‌کند، اما تو همیشه باید به یاد داشته باشی که در کدام جهت سریش را چال کردی و وقتی نهال را دور می‌زدی کدام جهت را انتخاب کرده بودی. نهال را به آرامی بجز دفعه آخر هر بار لمس کن تا وقتی که کاملا به آن مطمئن شوی، اما این کار را دقیق انجام بده. با دست آن را محکم کن، زیرا مبادا جایی از نهال را در داخل آن بشکنی. اگر آن را بشکنی کارت تمام است. ریشه دیگر به درد تو نمیخورد. آیا باید وقتی که نزد نهال میروم حرفی بزنم؟ نه، من این کار را به جای تو میکنم. شنبه 27 ژانویه 1962. امروز صبح به مجرد آنکه به منزل دونخوان رسیدم گفت که قصد دارد طریق تهیه مخلوط تدخین را به من بیاموزد. ما به طرف تپه‌ها قدم زدیم و بعد وارد یکی از دره‌های تنگ شدیم. او کنار یک بوته باریک بلند که رنگ آن با گیاهان اطرافش فرق نمایان داشت ایستاد. بوته‌زار اطراف آن بوته زرد رنگ، ولی این بوته سبز روشن بود. او گفت تو از این درخت کوچک باید برگ و گل بچینی. موقع مناسب چیدن روز ارواح است. او چاقوی خود را بیرون آورد و انتهای یک شاخه باریک را قطع کرد. شاخه مشابه دیگری انتخاب کرد و نوک آن را نیز چید. سپس روی زمین نشست. گفت اینجا را نگاه کن. می‌بینی من همه شاخه‌های بالای چنگال که 2 برگ یا بیشتر روی ساقه داشتند چیدم. همه‌شان مثل یکدیگرند. من تنها از نوک آنها استفاده کردم، در حالی که برگ‌ها هم ترد و تازه‌اند. حالا باید دنبال سایه بگردیم. ما آنقدر قدم زدیم تا به نظر رسید جایی را که مورد نظرش بوده یافته است. یک نخ بلند از جیبش درآورد و آن را به تنه و شاخه‌های پایینی 2 بوته بست و یک نوع تناب رخت درست کرد و روی آنها نوک شاخه‌ها را سرپایین آویخت. او آنها را به شکل مرتبی چید و با شاخه بین برگ‌ها و ساقه قلاب کرد. آنها شبیه یک کاروان طویل اسب سوار سبز به نظر می‌رسیدند. او گفت آدم باید خشک شدن برگ‌ها را در سایه ببیند. محل باید مجزا و دسترسی به آن سخت باشد. به این ترتیب برگ‌ها محافظت می‌شوند. باید جایی باشند که پیدا کردنشان مشکل باشد تا کاملا خشک شوند. آنها بعد از آن که خشک شدند باید به صورت بسته‌بندی و مهرموم درآیند. او برگ‌ها را از روی نخ برداشت و آنها را به داخل بوته‌زارهای اطراف پرتاب کرد. قصد او از این کار فقط نشان دادن مراحل کار به من بود. ما به قدم زدن خود ادامه دادیم.
و او 3 گل مختلف چید و گفت که آنها بخشی از مخلوطند و باید در همان زمان جمع‌آوری شوند. اما گلها را بایستی در ظروف سفالی جداگانه قرار داده در تاریکی خشک کرد. سر هر یک از ظروف بایستی سری می‌گذاشت تا گلها در محفظه به آرامی تغییر کنند. او گفت که عمل برگ‌ها و گلها مرطوب کردن مخلوط تدخین است. ما از دره بیرون آمدیم و به طرف بستر رودخانه قدم زدیم و بعد از یک گشت طولانی به خانه‌اش بازگشتیم. آخرهای عصر در اتاقش نشستیم و این کاری بود که به ندرت به من اجازه آن را میداد و او درباره اجزای نهایی مخلوط یعنی قارچ‌ها صحبت کرد. گفت رمز واقعی مخلوط در قارچ‌هاست. سخت‌ترین اجزا برای جمع‌آوری‌اند. مسافرت به جایی که می‌رویند طولانی و خطرناک است و انتخاب گونه مناسب حتی خطرناکتر. انواع دیگری از قارچ‌هاست که در کنار آنها می‌روید و فایده‌ای ندارند و اگر با هم خشک شوند بقیه را نیز ضایع خواهند کرد. شناخت خوب قارچ‌ها برای جلوگیری از اشتباه وقت می‌گیرد. با استفاده از انواع نادرست آنها آسیب جدی متوجه چپق و انسان هر دو می‌شود. من اشخاصی را می‌شناسم که به این دلیل مرده‌اند. به مجرد چیدن قارچ‌ها آنها را داخل کدوی قلیانی می‌گذارند. بنابراین امکان بازرسی دوباره آنها نیست. می‌بینی که باید آنها را به قطعات کوچکی تقسیم کرد و از سوراخ باریک گلوی کدو پایین بروند. چه مدت قارچ‌ها را در داخل کدو قرار می‌دهی؟ 1 سال. بقیه اجزای مخلوط نیز تا 1 سال دست نمی‌خورند. سپس قسمت‌های مساوی آنها اندازه‌گیری شده و به پودرهای بسیار نرمی تبدیل می‌شوند. قارچ‌های کوچک لازم نیست خرد شوند چون خود تبدیل به خاک بسیار نرم می‌شوند. تنها کاری که هر کس باید بکند خرد کردن تکه‌های کلفته است. به هر قسمت مجموع اجزای 4 قسمت قارچ اضافه می‌شود. بعد از مخلوط کردن آنها را در کیسه مثل مال من می‌ریزی. لذا بعد از جمع‌آوری همه مخلوط و بعد از آن که خشک شدن آماده تدخین خواهم بود. در مورد خودت سالها بعد آن را می‌کشی. 1 سال بعد مخلوط مال توست چون خودت آن را جمع‌آوری نموده‌ای. وقتی برای اولین بار خواستی دود کنی خودم آن را برایت روشن می‌کنم. تو هم مخلوط جام را می‌کشی و منتظر می‌مانی. دود خواهد آمد. آن را احساس خواهی کرد. دود به تو اجازه می‌دهد تا هر چه را می‌خواهی ببینی. واضح‌تر بگویم یک متفق بی‌نظیر است. اما هر کس که به دنبال آن باشد باید قصد و آرزوی ماورای توبیخ و سرزنش دیگران داشته باشد. او به آنها احتیاج دارد زیرا مجبور است سعی کند و بازگشت او را بخواهد. در غیر این صورت دود به او اجازه بازگشت نمی‌دهد. دوم آنکه او باید سعی کند و بخواهد همه چیز را به یاد بیاورد. همه آنچه را دود به او اجازه دیدن داده. در غیر این صورت چیزی بیش از یک تکه مه در فکر او نخواهد. شنبه 8 آوریل 1962. دون خوان در محاوره‌مان مرتباً عبارت مرد دانا را به کار می‌برد یا به آن اشاره می‌کرد، اما هیچگاه توضیح نداد که منظور او چیست. من درباره آن از او پرسیدم. گفت مرد دانا کسی است که سختی یادگیری را صادقانه و به راستی دنبال کرده باشد. مردی که بی‌شتاب و شبهه و تا آنجا که در توانایی داشته به دنبال رموز قدرت و دانش رفته است. کسی می‌تواند مرد دانا باشد؟ نه، هیچ کس. پس چه باید کرد تا مرد دانا شد؟ او باید با 4 دشمن طبیعی خود درگیر شده آنها را شکست دهد. آیا بعد از شکست این 4 دشمن مرد دانا می شود؟ بله، یک مرد اگر توانست هر 4 دشمن خود را به زانو درآورد می تواند خودش را مرد دانا بخواند. بنابراین هر کسی که اینها را شکست بدهد مرد دانا می شود. ولی آیا قبل از جنگ با این دشمن کار به خصوصی نیست که انجام شود؟ نه، هر کسی می تواند سعی کند که یک مرد دانا بشود. مردان نادری عملاً موفق شده‌اند که طبیعی است. دشمنانی که یک مرد در مسیر یادگیری و در جهت مرد دانا شدن با آنها روبرو می شود واقعا مهیبند. بیشتر مردم تسلیم آنها می شوند. دون خوان، آنها چه نوع دشمنانی هستند؟ او از جواب درباره دشمنان امتناع کرد. گفت که مدتها قبل بایستی این موضوع به مخیله من خطور می کرد. من سعی کردم موضوع را تازه نگاه دارم و از او پرسیدم آیا فکر می کنی من می توانم مرد دانا بشوم؟ او گفت احتمالاً هیچ کس نمی تواند با اطمینان در این باره بگوید. اما من پافشاری بر دانستن آن به شرط وجود کلید رمزی که او بتواند معین کند و اینکه آیا من شانس مرد دانا شدن دارم یا نه نمودم. او گفت بسته به جنگ من با 4 دشمن است و اینکه بتوانم آنها را شکست بدهم یا از آنها شکست بخورم، اما گفتن نتیجه آن مبارزه غیر ممکن است. از او پرسیدم آیا می توانی از طریق سحر و افسونگری نتیجه مبارزه را ببینی؟ و او گفت که نتیجه مبارزه به هیچ وسیله قابل دیدن نیست، چون مرد دانا شدن یک کار تدریجی است. وقتی از او خواستم در این باره توضیح بدهد گفت مرد دانا شدن بقایی ندارد. هیچ کس هیچ وقت به طور واقع مرد دانا نیست، اما شخص ممکن است تنها برای یک لحظه مرد دانا شود که آن هم بعد از شکست 4 دشمن است.
دون خوان تو باید به من بگویی که آنها چه نوع دشمنانی هستند. او جواب نداد. دوباره پافشاری کردم اما او تفره رفت و شروع به صحبت درباره موضوع دیگر کرد. یک شنبه 15 آوریل 1962 وقتی آماده رفتن می شدم تصمیم گرفتم یک بار دیگر درباره دشمنان یک مرد دانا بپرسم. گفتم که چون نمی توانم تا مدتی بازگردم، خوب است آنچه را که می خواهد بگوید بنویسم و بعد درباره آن وقتی آنجا نیستم فکر کنم. او کمی مکث کرد و بعد شروع به صحبت نمود. وقتی مردی شروع به یادگیری می کند هرگز درباره منظورش روشن نیست. هدفش معیوب و قصدش مبهم است. او به پاداشی دلبسته که هرگز عینیت نمی یابد، زیرا او درباره سختی آموزش چیزی نمی داند. او به آرامی شروع به یادگیری می کند. اول ذره ذره، بعد در حجم بزرگ و زیاد و افکارش به زودی در هم می شکند. آنچه او می آموزد هرگز آنچه فکر می کرده نیست. بنابراین ترس او را برمی دارد. یادگیری آن چیزی که شخص انتظار دارد نیست. هر گام آموزش وظیفه جدیدی است و ترسی را که یک مرد میگیرد بیرحمانه و بی‌حاصل افزایش می‌یابد. هدفش یک میدان کارزار می‌شود و بنابراین او با اولین دشمن طبیعی خود درگیر می‌شود. ترس، یک دشمن وحشتناک، خیانتکار و سخت برای پیروزی بر او. در هر مرحله راه پنهان می‌ماند، صبر می‌کند، پرسه می‌زند و اگر مرد در حضور او ترسید و فرار کرد، دشمن نقطه اتمام را بر جستجوی او نهاده است. برای مردی که از ترس فرار کند چه اتفاقی می‌افتد؟ هیچ چیز جز آن که هرگز یاد نمی‌گیرد، هرگز مرد دانا نمی‌شود. او احتمالاً یک پهلوان پنبه باقی می‌ماند. به هر حال او آدمی شکست خورده است. اول دشمن او نقطه ختم بر تلاش او نهاده است. و برای پیروز شدن بر ترس چه می‌توان بکند؟ پاسخ آن خیلی ساده است. او نباید فرار کند. او باید با ترس خود به مبارزه برخیزد و علیرغم آن گام مرحله بعد را نیز بردارد. این قاعده است و لحظه فرا خواهد رسید که دشمن اول او عقب نشینی می کند. مرد کم کم اعتماد به نفس حاصل می کند. قصدش استوارتر می شود و یادگیری دیگر یک کار وحشتناک نیست. وقتی این لحظه خوش فرا رسید شخص می تواند بی تأمل بگوید که اولین دشمن طبیعی خود را شکست داده. دون خوان، آیا این یک باره اتفاق می افتد یا کم کم؟ کم کم اتفاق می افتد، اما ترس به یک باره و سریع شکست می خورد. اما اگر چیزی تازه برای او اتفاق بیفتد دوباره نمی‌ترسد؟ نه، وقتی یک نفر بر ترس فائق شد برای بقیه عمرش از شر او راحت است، چون به عوض ترس روشنی به دست آورده است. روشنی به حضور ذهن که ترس را می‌روبد و آنگاه مرد خواهش‌های خود را می‌شناسد و می‌داند چگونه آنها را برآورد. می‌تواند قدم‌های بعد یادگیری را پیش‌بینی کند و یک نور تابان همه چیز را فرا می‌گیرد. مرد حس می‌کند که هیچ چیز پنهان نمی‌ماند و بنابراین او بر دومین دشمن خود فائق شده. وضوح، پاکی ذهن که به دست آوردن آن خود سخت است. ترس را می‌زداید اما همچنین کور می‌کند. مرد را وامی دارد که هیچگاه به خودش شک نکند. به او اطمینان و اعتماد به نفس می‌دهد که هر کاری دلش می‌خواهد می‌تواند بکند، چون درون هر چیز را واضح می‌بیند و چون روشن است تشبیه می‌شود و منتظر هیچ چیز نمی‌شود. اما آنچه کاملاً یک اشتباه است مثل یک چیز ناقص است. اگر مرد به این قدرت خودباوری برسد او تسلیم دشمن دوم خود شده و دیگر کورمال به دنبال یادگیری است. وقتی باید صبور باشد عجله می کند یا وقتی باید عجله کند صبور است و او در یادگیری آنقدر کند می شود که دیگر قادر به یادگیری هیچ چیز تازه نیست. دون خوان، به سر کسی که به آن طریق شکست بخورد چه می آید؟ آیا می میرد؟ نه، نمی میرد. دشمن دوم او فقط مانع او در مرد دانا شدن شده. در عوض شخص ممکن است به یک جنگجوی سبکروح یا یک لوده تبدیل شود، اما آن روشنی که به خاطر آن قیمت را پرداخته هرگز از بین نرفته و دوباره تبدیل به تاریکی و ترس نمی شود. تا زمانی که زنده است مدرک می ماند، اما دیگر چیزی یاد نمی گیرد یا آرزویی نمی تواند داشته باشد. اما برای جلوگیری از شکست چه باید بکند؟ باید همان کاری را که با ترس کرد بکند. او باید با روشنی خود بجنگد و آن را فقط برای دیدن به کار برد و صبورانه منتظر شود و قبل از هر گام جدید دقیقاً ارزیابی کند. او باید فکر کند برتر از همه روشنی او خود یک اشتباه است و لحظه‌ای فرا خواهد رسید که می‌فهمد که روشنی او فقط یک خال در مقابل چشمانش بوده و بدین سان بر دشمن دوم خود غلبه کرده و وارد مرحله‌ای می‌شود که هیچ چیز دیگر نمی‌تواند به او آسیب برساند. این یک اشتباه نخواهد بود. آن فقط یک خال در مقابل چشمانش نخواهد بود. حال قدرت واقعی است. او در این مرحله قدرتی را که به دنبال آن بوده می‌شناسد و عاقبت از آن اوست. او می‌تواند با آن هر کاری که دلش بخواهد بکند. متفق او به فرمان اوست. آرزوی او قانون است. او همه چیز را در اطراف خود می‌بیند، اما همچنین با دشمن سوم خود برخورد دارد. قدرت قوی‌ترین دشمنان است و طبیعتاً راحت‌ترین کار فرو ریختن در مقابل آن است.
بالاخره مرد واقعا شکست ناپذیر است. او فرمان می‌دهد، با مخاطرات حساب شده شروع می‌کند و با قاعده سازی آن را تمام می‌کند، چون او ارباب است. مرد در این مرحله به سختی متوجه دشمن سومش که به او نزدیک می‌شود هست و ناگاه مطمئناً جنگ را باخته است. دشمنش او را به یک مرد ظالم نیرنگباز تبدیل می‌کند. آیا او قدرتش را از دست می‌دهد؟ نه، او هرگز قدرت و روشنی ذهنش را از دست نمی‌دهد. پس چه چیزی او را از مرد دانا متمایز می‌کند؟ مردی که از قدرت شکست خورده بدون آن که واقعا بداند چگونه از عهده آن برآید می‌میرد. قدرت فقط یک مزاحم بر سرنوشت اوست. این چنین مردی بر خودش فرمان و اراده ندارد و نمی‌تواند بگوید کی و چگونه قدرتش را به کار بگیرد. آیا شکست به وسیله هر یک از این دشمنان شکست نهایی است؟ البته که نهایی است. وقتی یکی از این دشمنان مردی را خلق قدرت می‌کند دیگر کاری نمی‌تواند کرد. آیا برای مثال ممکن است که مردی که به وسیله قدرت شکست خورده متوجه اشتباهش بشود و راه خود را عوض کند؟ نه، وقتی کسی تسلیم شد کار او تمام است. اما اگر به تدریج به وسیله قدرت کور شود و بعد از آن امتناع کند، به معنی آن است که جنگ او همچنان ادامه دارد. به معنی آن است که همچنان سعی دارد مرد دانا شود. مرد فقط وقتی شکست خورده که دیگر تلاش نکند و خود را تسلیم نماید. دون خوان، اما آنگاه ممکن است که یک مرد خود را برای سالها تسلیم ترس کند اما بالاخره پیروز شود. نه، درست نیست. اگر او تسلیم ترس شود هرگز بر او فائق نمی شود، زیرا از یادگیری دور می شود و هرگز تلاش دوباره نمی کند. اما اگر برای یادگیری طی سالها در بین ترس‌هایش تلاش کند، به تدریج بر او فائق می شود، چون هرگز واقعا خود را تسلیم او نکرده است. دون خوان، چگونه او می تواند دشمن سوم خود را شکست بدهد؟ باید با او سنجیده و آگاه بجنگد. باید به این نتیجه برسد قدرتی که به نظر می رسد او بر آن پیروز شده در واقع هرگز از آن او نیست. او باید همیشه خود را آماده اجرای دقیق و وفادارانه آنچه آموخته بنماید. اگر ببیند که آن روشنی و قدرت بدون کنترل او بر خودش بدتر از اشتباه است، به نقطه‌ای میرسد که همه چیز تحت کنترل در میآید. آنگاه او خواهد دانست چه وقت و چگونه قدرتش را به کار گیرد و بدین نحو او دشمن سوم خود را نیز شکست داده است. مرد آن وقت در خط پایان سفر یادگیری خود میباشد و تقریباً بیخبر به آخرین دشمنان خود میرسد. کهولت، این دشمن ظالم‌ترین آنان است. تنها موردی که شکست آن به طور کامل غیر ممکن است، اما تنها جنگ ادامه دارد. این وقتی است که یک مرد دیگر ترسی ندارد، ناصبوری در روشنی ضمیرش ندارد. وقتی است که همه قدرتش تحت اختیار و کنترل است. همچنین هنگامی است که یک خواهش بی حاصل برای استراحت دارد. اگر کلاً تسلیم خواهش خود شده، بنشیند و فراموش کند، اگر خود را به بهانه خستگی تسکین دهد، آخرین دور را باخته و دشمنش او را به یک موجود پیر ضعیف تبدیل می کند. تمایل او به مبارزه بر همه روشنی، قدرت و دانش حکم فرما می شود. اما اگر مرد از خستگی خود جدا شده و سرنوشت را تا آخر دنبال کند، آنگاه می توان به او مرد دانا گفت. اگر فقط برای یک لحظه، وقتی که در جنگ آخر بر دشمن شکست ناپذیر پیروز شود، آن لحظه روشنی، قدرت و دانش کافی است. سلام دوستای گلم، من دیوید هستم. خوشحالم که به پادکست خوانش تعلیمات دون خوان اومدید و گوش کردید. ازتون خواهش میکنم اگه لذت بردید و دوست دارید و در آینده دوست دارید که باز هم اپیزودهای بعدی بارگذاری بشه داخل کانال و خستگی از تن من در بره، لطفاً لایک و سابسکرایب بکوبید و از کانال حمایت کنید. ممنون از همه شما. پایان خوانش کتاب تعلیمات دون خوان بخش 6 از کانال یوتیوبی دیوید پادکست.